به نام خداوند بخشنده و مهربان و با تقدیم سلام به یک از دیگر از ویدیوهای کانال جنرال انفو خوش آمدید. آرزومندیم تا آخری ویدیو با ما بوده و این چینل را نیز سابسکرایب نمایید. اعلامیه ریاست اجرایه جمهوری اسلامی افغانستان در پیوند به استعفای وزیر امور خارجه کشور. سپهدار کابل محترم صلاح الدین ربانی رئیس جمعیت اسلامی افغانستان، وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان و یکی از چهره های مؤثر و تابناک سیاست افغانستان بعد از یک دوره کار و خدمت صادقانه در وزارت امور خارجه به دلیل مداخله های مغرضانه خلاف اصول و منافع کشور از سوی ارگ ریاست جمهوری از وظیفه‌اش استعفا داد. ما از خدمات و تلاش های سازنده و خستگی ناپذیر محترم صلاح الدین ربانی در مدیریت سیاست خارجی و نمایندگی از افغانستان در سطح بین المللی قدردانی میکنیم و او را یکی از وزرای موفق کشور میدانیم که بر رغم مداخله های بیمورد و ایجاد نهادهای موضی از سوی ارگ ریاست جمهوری در عرصه سیاست خارجی و اداره وزارت امور خارجه توانست موفقانه سیاست خارجی و وزارت امور خارجه را اداره نماید و از کشور و منافع آن با حضور فعال در سطح بین المللی نمایندگی و دفاع کند. ما به این باوریم که ایجاد نهادهای موازی، مداخله های بیمورد، تضعیف نهادها، برخورد دوگانه و سلیقه‌ای با مسئولان و نهادهای کشوری افغانستان را در این مرحله تاریخی بیشتر از پیش تضعیف می نماید. مانع حکومتداری مؤثر و اصلاحات می گردد. بر مشکلات کشور می افزاید و زمینه های اختلاف و کست ملی را فراهم می سازد. برای سربلندی افغانستان و عبور از بحران هایی که کشور در این مرحله با آن مواجه است و دست یافتن به صلح و رفاه نیازمند تقویت نهادهای ملی، احترام به قوانین کشور، ارج گذاری به شخصیت ها و تحکیم پایه های وحدت ملی و همدلی میان مردم با عزت و سربلندی این سرزمین هستیم. با ارجگذاری به خدمات شایسته محترم صلاح الدین ربانی و همکاران وی در وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان برای ایشان در خدمت گذاری به مردم افغانستان و پیش برد مسئولیت های بدی موفقیت و سربلندی آرزو می کنیم. دکتر عبدالله عبدالله رئیس اجرایه جمهوری اسلامی افغانستان. رئیس جمهور غنی استعفای صلاح الدین ربانی را منظور کرد. رئیس جمهور افغانستان استعفای صلاح الدین ربانی را از وزارت خارجه پذیرفت. به گزارش اسپوتنیک صدیق صدیقی سخنگوی رئیس جمهور در تویترش نگاشته است که آقای غنی بر مبنای فقره 11 ماده 64 قانون اساسی افغانستان استعفای آقای صلاح الدین ربانی سرپرست وزارت امور خارجه کشور را منظور کرد. پیش از این صلاح الدین ربانی سرپرست وزارت امور خارجه افغانستان پس از 5 سال کار در این وزارت استعفای خود را اعلان کرد. آقای ربانی با نشر اعلامیه در صفحه فیسبوکش امروز تاریخ 23 اکتبر رسما استعفای خود را اعلان کرد. دلیل استعفای وزیر امور خارجه افغانستان چیست؟ روز چهارشنبه صلاح الدین ربانی وزیر امور خارجه افغانستان با ارسال نامه به رئیس جمهور غنی خواستار استعفا از مقامش شد. به گزارش اسپوتنیک وزیر امور خارجه افغانستان خاطر نشان کرد. افتخار میکند به مسابه وزیر امور خارجه در مدت 5 سال در دولت وحدت ملی ایفای وظیفه نموده که در ابتدا مملو از مشکلات و چالش های جدی بود. ربانی گفت از ابتدا شرایط کار در دولت وحدت ملی مطلوب نبود. من شاهد ایجاد ساختارهای موازی بودم و دیدم که چگونه مؤسسات مهم سیستم پایه های اصلی دولت در مرز حفظ قرار گرفتند. قابل ذکر است که ربانی وزیر امور خارجه افغانستان وقت استعفا داد که حمدالله محب مشاور امنیت ملی با جای وی در 18 جلسه جنبش غیر متعهد در باکو شرکت کرد. اینکه استعفای وی چی پیامدهای را با خود خواهد داشت
آیا سیاست خارجی افغانستان در سایه اختلافات سیاسی قرار گرفته است؟ ناتو اجازه فعالیت داعش را در افغانستان نمی دهیم. دبریکل ناتو می گوید که اجازه فعالیت گروه داعش در افغانستان را نمی دهند. او امروز پنجشنبه 2 عقرب در یک نشست خبری پیش از شروع کنفرانس وزیران دفاع ناتو در بروکسل گفت: ما ماموریت خود را در افغانستان ادامه می دهیم و مبارزه ما در برابر هراس افغانان بین المللی در افغانستان ادامه خواهد داشت. ناتو نخواهد گذاشت که خلافت شکست خورده داعش در سوریه و عراق در افغانستان جا بگیرد. دبریکل ناتو یک بار دیگر بر حمایت از نیروهای افغان تاکید کرده است. او گفت که ناتو از روند صلح افغانستان حمایت می کند. به گفته او قرار است که فردا جمعه در نشست وزیران دفاع ناتو در مورد وضعیت امنیتی افغانستان صحبت کند. اسدالله خالد سرپرست وزارت دفاع نیز در این نشست شرکت خواهد کرد. پیشتر زلمه خلیلزاد نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان با دبیرکل ناتو در مورد گفتگوهای صلح صحبت کرده است. قرار است که خلیلزاد به کشورهای فرانسه و روسیه نیز سفر کند. اشرف غنی: سطح هماهنگی میان نیروهای افغان افزایش یافته است. رئیس جمهور افغانستان محمد اشرف غنی شام دیروز با جنرال اسکات میلر فرمانده عمومی ماموریت قاطع ناتو گفت که هماهنگی میان نیروهای افغان افزایش یافته است. به گزارش اسپوتنیک ارگ ریاست جمهوری می نویسد که جنرال میلر از ظرفیت و توانیهای مهربایی نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را ستایش کرده است و عملیات آنان در مقابل گروه تروریستی موفق خواند. فرمانده عمومی ماموریت قاطع ناتو می گوید افزایش سطح هماهنگی میان نیروهای امنیتی و دفاعی افغان را دلیل پیروزی آنان دانست. اسکات میلر گفت که نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان دشمن را در جنگ شکست دادند و در این اواخر افراد کلیدی تروریست ها را از بین بردند. همچنان ساعت زیاد را از نزد آنان دوباره تصرف کردند. و رئیس جمهور غنی افزود که نیروهای افغان در خط نخست جدید قرار دارند و حمایت جامعه جهانی بسیار مهم می باشد. تعهد چین برای پشتیبانی از گفتگوهای میان افغانان. قرار است تا چند روز دیگر چین از یک نشست میان افغانان میزبانی کند. وزارت خارجه چین می گوید که این کشور از گفتگوها میان افغانان که قرار است میان طالبان، حکومت افغانستان و سیاسون دیگر افغانستان برگزار شود پشتیبانی می کند. سخنگوی وزارت خارجه چین که روز چهارشنبه 1 عقرب در یک نشست خبری سخن می زد تاکید کرد که این گفتگوها باید بر رهبری و مالکیت افغانها باشند. سخنگوی وزارت خارجه چین گفت چین به هیچ گونه از روند فراگیر و همشمول گفتگوهای صلح بر رهبری و مالکیت افغانها پشتیبانی می کند. ما از گفتگوها میان افغانان که میان حکومت افغانستان و طالبان است نیز پشتیبانی می کنیم. این در حال است که قرار است تا چند روز دیگر چین از یک نشست میان افغانان میزبانی کند. یک هیئت 15 نفری از طالبان بر رهبری ملا عبدالغنی برادر رئیس دفتر سیاسی طالبان، نمایندگان حکومت افغانستان و نمایندگان جناح‌های سیاسی دیگر به این نشست دعوت شدند. سخنگوی وزارت خارجه چین تاکید کرده است که چین آماده است تا بر روند صلح افغانستان کمک کند. کمکی که به گفته او به خواست تمامی طرف‌ها در افغانستان احترام گذاشته خواهد شد. این در حال است که روز گذشته حکومت افغانستان گفت که در حال ریزنی درباره شرکت و یا عدم شرکت در این نشست میان افغانان در چین است. کمیسیون مستقل انتخابات: آرای بایومتریک شده کمتر از 2 میلیون است. کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که مجموعه رای های بایومتریک شده به کمتر از 2 میلیون رای میرسد و روند انتقال اطلاعات از دستگاه های بایومتریک به بانک مرکزی اطلاعات این کمیسیون پایان یافته است. با گزارش اسپوتنیک منقل از تلویزیون یک سرانجام پس از 3 روز تاخیر و جنجال در کمیسیون مستقل انتخابات بر سر چگونگی ورود نظامیان به ساختمان دیجیتال سنتر امروز چهارشنبه 1 عقرب این کمیسیون میگوید
که روند انتقال اطلاعات از دستگاه های بایومتریک به بانک مرکزی اطلاعات این نهاد پایان یافته است. مسئولان در این کمیسیون می گویند که معلومات دستگاه های قرنطین شده نیز به بانک مرکزی اطلاعات انتقال یافته و مجموعه رای های بایومتریک شده به پیش از 1.9 میلیون می رسد. سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل ما را سابسکرایب نمایید.